از این منظر منازعه‌ای که امروز بین اسلام قرآنی، اسلام نهج البلاغه، اسلام علی، اسلام حسین با همه مدرنیته، با همه طول و عرضش جریان داره در 27 سال گذشته، اسلام مدل زندگی مبتنی بر حیاست. یا قسمت کوچیکش رو شما توی 33 روز در تابستان امسال دیدید. اگر فلسطینی و عراقی زورشون نمیرسه، این 655,000 کشته‌ای که اسوشیتد پرس اعلام کرده چند روز گذشته توی عراق کشته شده توی این 3 سال، اگر این مقدار کشته رو مردم عراق میدادن، خودشون کشته میدادن، در واقع صدام رو سرنگون میکردن، به این ذلت نمیافتادن. اگر این مقدار کشته رو اون روزی که وایسادن برای تانکای آمریکایی دست تکون دادن، همون روز این تلفاتو میدادن، امروز به این خاری و ذلت نمیافتادن که کشورشون تجزیه بشه، منابعشون هم بره. و عراق برای سر پا وایسادنش حداقل به 100 سال دیگه وقت نیاز داره اگر امروز عراق آرام بشه. ولی اون 4 تا جوونی که توی لبنان این ایستادگی رو انجام دادن، دانش نظامی رو صفر کردن و برای اولین بار از نو دانش نظامی باید چینش بشه. 5 تا ارزش نظامی در طرحریزی استراتژی توی دنیا به ارمغان آوردن. اولیش این بود که 64 دستگاه تانک مرکاوا رو تو این 33 روز نابود کردن. تمام تانک‌های دنیا 4 کلاس اول اصلیشون تانک M1A1 آبرامز آمریکاییه، تانک چالنجر انگلیسیه. ما یه تانکی داریم تو ایران به نام چیفتن که انگلیسیه. مدل پیشرفته این میشه تانک چالنجر انگلیسی، تانک T80 روسی و تانک مرکاوای تیپ 3 اسرائیلی. اون 3 تا تانک قبلی برای جنگ‌های اتمی ساخته شدن، یعنی تشعشع اتمی توی انفجارهای اتمی وارد اینها نمیشه. کسی باور نمی‌کرد مرکاوا که نسبت به اون 3 تا یه برتری داره. برتریش هم اینه که نه تنها اون قابلیت‌ها رو داره، بلکه این امکان رو داره در جنگ چریکی و ضد چریکی کاملا، چون اگه تانک مرکاوا رو دیده باشید پخه. تانک‌های آمریکایی رو تو خیابونای بغداد می‌بینید، این قوطی کبریت بلندن، یعنی وقتی چریک بهشون نزدیک بشه راحت میتونه بهشون ضربه بزنه. چون اینا در جنگ چریکی تو خاک فلسطین درگیرن، اسرائیلیا تانک مرکاوا رو پخ و در واقع خیلی خوابیده درست کردن. شما دیدید که تانک مرکاوا 64 دستگاهش تو این 33 روز نابود شد. اسرائیل هنوز مونده اینا با چی اینا رو زدن. ما نمیخوایم اینا رو ببریم بالا بگیم حزب الله چه کرده، نه. و قرآن میگه و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی. پیامبر تو تیر انداختی، من بودم زدمش به هدف. کسی که ان تنصر الله ینصرکم و یثبت اقدامکم، خدا رو یاری کنه خدا بهش ثبات قدم میده، یاریش میکنه. پس استاندارد جنگ زرهی کاملا به هم ریخت. این پیام برای آمریکایی‌هاست که کاری که اونها کردند اشل بزرگترش رو مردم ما میتونن انجام بدن. استاندارد دوم در جنگ دریایی بود. در جنگ دریایی اسرائیل 3 تا ناو کلاس کوروت داره که موسومن به سائر. از این 3 تا 2 فروندش رو حزب الله متلاشی کرد. شناورهای رزمی، شناورهایی که میتونن بجنگن، 5 دستن توی کلاسه شناورها، یعنی کوروت ها، فریگیت ها، دیسترویرها، در واقع کروزرها و بتل شیپ ها. این 5 کلاس اولشون کوروته. ما خودمون در دفاع مقدس FAC زدیم از عراق. عزاهای عراق FAC بود، مخفف فست اتک کرافت، یعنی شناور تندرو کوچیک، موشک انداز کوچیک. اونایی که خودمون داریم، اینایی که ارتش داره به نام پیکان و اونایی که سپاه داره به نام تندر، اینا FAC فست اتک کرافت، شناورهای تندرویی ان که موشک اندازن، موشکای کروز دارن، کروز دریایی. اونا هارپون داشتن، اینا 382 دارن. توی دفاع مقدس هیچ کوروتی زده نشد. یعنی سقف جنگ دریایی ما با عراق، سقفش در واقع ذیل این کلاس ها بود. پایین تر از این کلاس ها شناورهای تندرو زده میشد. اصلا به درگیری کلاسی که اینجوری نکشید. در جنگ کره 1953، جنگ‌های عرب و اسرائیل هر 3-4 تاش، جنگ ویتنام،
جنگ فالکلند، توی هیچ جنگی ناو کوروت، فریگیت، دیسترویر منهدم نشدش. بعد از جنگ جهانی دوم اولین باره که کوروت نابود میشه. اصلا از نظر ارزش جنگ دریایی هنوز تمام کارشناسای جنگ دریایی دنیا مبهوتن با چی اینا این دوتا ناو رو زدن، تیکه کردن، فرستادن ته دریا. 2 تا 54 نفر پرسنل رو اینا بوده، 108 نفر فقط یک قلم تلفات دریاییشون بوده. یه دونه سائر دارن، سری کشیدنش کنار، یه دونه براشون مونده که سری آلمان ها قرار شد که با فرانسوی، چون ترکیب تکنولوژی فرانسوی و آلمانی بود، کمک کنن به اسرائیل ناوای جدیدش رو بسازن. در جنگ راکتی ما در عملیات کربلای، عملیات فتح 1 که شهر کرکوک و تأسیسات نفتیش رو زدیم، اون چند تا کامیون مواد خمپاره و راکتی که منتقل شده بود، مینی کاتیوشا و کاتیوشا، توی 7 ساعت زده شد مهر 1165 و سریع نیروهای ما فرار کردن اومدن. اینها 2600-700 راکت سنگین رو 1/3 خاک فلسطین اشغالی یعنی 70 کیلومتر رو توی 33 روز کوبیدن. استانداردی که از نظر عملیات ادواتی گذاشتن، این استاندارد کاملا کارشناسای عملیات ادواتی دنیا رو متحیر کرده که یک سازمان چریکی ماهواره‌های KH-11 و KH-12، الان شما گوگل ارث رو برید، گوگل ارث آنلاین نیست دیگه، مثلا چند ماه پیش ضبط شده، شما الان میتونید برید زوم کنید روی مثلا شیراز، روی دانشگاه، این سالن رو پیدا کنید. اونا این ماهواره‌ها رو آنلاین در اختیار دارن، یعنی KH-11 و KH-12 که اصلا ماهواره‌های نظامی هستن تو 400 کیلومتری از شمال زمین، فراز زمین، اینا کاملا زوم میکنن، میتونن کاملا معین کنن از کجا داره راکت شلیک میشه. در یک جای کوچیک 70 کیلومتر در 70 کیلومتر این راکت ها شلیک میشد توی جنوب لبنان. 33 روز اینا نتونستن هیچ کاری بکنن. استاندارد چهارمی که حزب الله گذاشت شبکه C4 آیتریس. C4 آیتریس شبکه عصبیه. این بدن منو که میبینید یک سیستم کامل، سیستم عصبی بدن من شبکه فرماندهی کنترله، بهش میگن C4 آیتریس که دستتون رو میذارید روی بخاری میسوزه، اطلاع میده سوخت، این فرمان میده که شما دستتو بکش. برای حمله به عراق آمدن ارتش عراق رو ستون فقراتش رو زدن، یعنی قطع نخاش کردن که نتونه به این دست و پا دستور بده مشت بشید و بزنید. به این میگن جنگ سایبرنتیک. جنگ قرن 21 جنگاش سایبرنتیکه. این که دیدید لبنان رو ویران کردن، در به در میگشتن این شبکه فرماندهی کنترل حزب الله رو پیدا کنن، شخم زدن لبنان رو که بتونن این ستون فقرات رو بزنن، این از گردن به پایین قطع نخاع بشه. اما 33 روز طول کشید توی اون منطقه کوچیک 70 کیلومتری ستون فقرات C4 آیتریس حزب الله نابود نشد. توی کشوری به این وسعت و عظمت مثل ایران، با این همه کوه و این همه دشت و بیابون و ساحل، چطور شما میخواید C4 آیتریس جمهوری اسلامی رو نابود کنید؟ این استاندارد چهارم. استاندارد اصلی و اساسی این بود که اینا تصمیم داشتن، یه فرضی داره مائو، میگه چریک ماهی است و مردم دریا، باید ماهی رو از آب بگیرید نابود میشه. این اصطلاح ضد چریکی آمریکایی است که میگن ماهی رو از آب میگیریم خفه میشه. اینا کوبیدن لبنان رو که حزب الله رو از مردم بگیرن، به عنوان یه ماهی بیاد بیرون و خفه بشه. اما شما دیدید که وقتی سوت میزنه دبیر کل حزب الله، اون همه جمعیت میان میریزن اونجا و از موضع اینها دفاع میکنن. چون فهمیدن زیر سیطره اسرائیل بودن یعنی ذلت، چون غزه و طولکرم رو دیدن و دیدن که باید با گوشت و پوست و استخوانشون بمونن دفاع کنن. این پیام خطبه 27 نهج البلاغه است که هر کس در خانه خودش با دشمنش جنگید این ذلیله. چون وارد وقت اذان شدیم با این جمله ختم میکنم که پنجه های خونین صهیونیسم و استکبار جهانی از سرزمین ما به دور به حرمت خون شهدای ما در گذشته و پایمردی و شجاعت جوانان امروز ما، نسل شما، ان شاء الله و سلام.